شهبانوی هزلولی ها. 43 سال پیش در چنین روزی مریم میرزاخانی در تهران زاده شد. پدر مریم میرزاخانی مهندس برق و مادرش به همراه پدرش در بنیاد کمک به توانخواهان یعنی بنیاد رعد فعال است. او از دبیرستان فرزانگان ویژه تیزهوشان تهران دیپلم گرفت. در سالهای سوم و چهارم دبیرستان برای تیم اعزامی المپیاد ریاضی ایران مدال طلا آورد و 18 ساله بود که در المپیاد جهانی کانادا امتیاز کامل را کسب کرد. 22 ساله بود که کارشناسی ریاضیات را از دانشگاه صنعتی شریف تهران گرفت و به همراه دوست صمیمیش رویا بهشتی نظریه اعداد را جهت آمادگی برای المپیاد ریاضی نوشت، برای ادامه تحصیل به دانشگاه به نام هاروارد رفت و در 27 سالگی دکترای ریاضیات گرفت و دانشیار این رشته در دانشگاه پرینستون شد. او در آنجا راه حلی برای محاسبه حجم رمزهای جایگزین فرمهای هندسی هزلولی یافت که یکی از مسائل حل ناشدنی تاکنونی بود و سالها ریاضیدانان بسیاری را به خود مشغول کرده بود. And it's very sensitive if you change the angle a little bit, if you move your point a little bit, the long-term behavior of the trajectory will can change dramatically. می گفت من راه حل خاصی ندارم. این کار به گم شدن توی یک جنگل میمونه. آدم باید از همه دانش و شانسی که داره بهره بگیره تا از این جنگل فرار کنه. 28 ساله بود که با یک کارشناس دانش نظری کامپیوتر ازدواج کرد. همسرش میگوید برگای بزرگ کاغذ روی زمین پهن میکنه و چندین و چند ساعت میشینه و یه چیزهایی میکشه که به چشم من همه یه جورن. 31 ساله بود که پروفسور ریاضی در دانشگاه به نام استنفورد شد و 37 ساله بود که پس از دریافت چندین جایزه در رشته خود نشان فیلدز نوبل ریاضیدانان جهان را که هر 4 سال یک بار اعطا می شود گرفت. او نخستین زن و نخستین ایرانی است که این نشان را دریافت کرده است. سازمان ملل متحد او را یکی از 7 زن دانشمند تأثیرگذار جهان معرفی کرد و مجله پاپیولر ساینس او را یکی از 10 ذهن جوان برگزیده سال در آمریکای شمالی خواند. افزون بر این زادروز او یعنی امروز روز جهانی زن در ریاضیات خوانده می شود. مریم میرزاخانی در 40 سالگی در شمال کالیفرنیا درگذشت.